रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. شاهزاده بابایی چی کار میکنه؟ خوش نمیگذره بابا. خوش نمیگذره؟ ببینم این که موش و گربه از کارتون مورد علاقته. یادم قدیم کلی باش میخندیدی پسر. بابا میشه هواپیمامو برام پیدا کنین؟ هواپیما؟ چرا من؟ خودت برو بگرد. بابا من همه خونه رو گشتم ولی نبود. از روزی که مامان رفته پیداش نکردم. پس حتما مامانت با خودش بردتش. نه خیر بابا، مامان چرا بخواد با خودش ببره؟ خودشون رو به هم هدیه داده بود. پس لابد خودت یه جای گمش کردی پسرم. من چرا بخوام گمش کنم؟ من که اون هواپیما رو خیلی دوست داشتم. شما میدونین من وقتی بزرگ بشم میخوام خلبان بشم. مامان همیشه اینو میگفت. پس هرچی مامانت گفته تو قبول کردی و فکر کردی قراره همون بشی. آره پسرم؟ ولی تو باید چیزی بشی که خودت دوست داری عزیز دل من. فهمیدی؟ دوباره چه شد؟ بابا من از تاریکی خیلی میترسم. پسرم جایی برای ترسیدن وجود نداره. بابا اونجا رو ببینین، همه برق دارن، فقط برقای خونه ما رفته. پس من میرم بیرون و یه سری میزنم و یه دونه شمع میارم عزیزم. بابا لطفاً منو تنها نذارین، من از تاریکی خیلی میترسم. پسرم ما نمیتونیم خواهرتو اینجا تنها بذاریم. وگرنه تو رو با خودم میبردم. نه خیر بابا، منم باهاتون میام. قسم میخورم من از تاریکی خیلی میترسم. عزیزم اگه موتور داشتم هر دوتاتونم میبردم، ولی الان باید تنهایی برم. خیلی زود میرم و دوباره برمیگردم میام دنبالت. نه ترس، مراقب خودت باش. باشه؟ مراقب خواهرتم باش. گلزار پسرم، فکر کنم این آخرین شمعیه که داریم. تازه اونم نصف است. باید برم شمع بیارم عزیز دلم. اشکالی نداره بابا، ما تموم شبا با همین یه دونه شمع میتونیم بگذرونیم. باشه پس خودت خواستی. تا صبح با همه پشه‌ها میجنگیم. بابا من دیدم که کیف پولتون خالی بود و در ضمن اگه شما پول داشتین یه دونه شمع که نه یه عالمه شمع میخریدین. این یعنی تو داری بابایی رو مسخره میکنی؟ پسر عزیزم. اشتباه کردم، ببخشید. गुमसुम अंधेरों में मैं अनमोल सवेरा हूँ, पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ. بابا اینجا رو ببینین، کل دست و پاهامو پشه نیش زده. وای حتی صورتت هم نیش زده. الان من زشت شدم نه؟ نه خیر پسرم، زشت نشدی. ولی تو خواهرتو دیدی؟ اون طفل معصومم پشه‌ها نیشش زدن. بابا ولی شب که پشه زیاد نبود. تو از کجا میدونی؟ شما دوتا که خوابیده بودین. من تا صبح بیدار بودم و نگهبانی میدادم که پشه‌های موقع کبابمون نکنم. پشه که کبابمون نمیکنه، خونمونو میخوره. آره بابا میدونم، اما اوضاع و شرایط همینطوری هم خون ما رو میخوره. این یه ذره خونی هم که داریم میدیم به پشه‌ها بخوره. بابا برقو یه کاریش بکنین لطفاً. اگه امشب برق نیاد من دیگه با این پشه ها نمیتونم بخوابم.
اینجا رو ببینین، انگاری کفشاتونم پاره شده. پس به نظرم دعا کنیم که سایه هامونم ما رو ول نکنن و برن. فکر کنم چیزی هم برای خوردن نداریم. پسرم دارم میرم یه چیزی میارم بخوری. امشبم میخواین بریم بیرون؟ خیلی دور نمیرم پسرم، همین نزدیکی است. نه بابا، من میترسم. گلزار، وقتشه با این ترست کنار بیای عزیزم. راستی؟ یادم اومد تو خونمون جا داریم. مامان همیشه از من قایمش میکرد. کجاست؟ حتما همونجا تو کابینته. ولی این که مال خواهرته. ولی الان دیگه مونا از اینا نمیخوره. تو هم بچگیت از این نمیخوردی. اشکالی نداره، الان گرسنمه پس میخورم. ولی این کمه پسرم. حداقل از گرسنگیم که کم میشه. باشه من برات درست میکنم. آبم تموم شده؟ حتما صابخونه با همون این کارو کرده. تو همینجا بمون، من برم حرف بزنم. بابا میخواین برین دعوا کنین؟ پسرم میخوام برم به حسابش برسم. اون با این کارش میخواد ما رو از خونه بیرون کنه. نه خیر بابا، لطفاً دعوا نکنین. من باهاش دعوا نمیکنم، فقط حرف میزنم. نه بابا، شما الان میرین اونجا و دعوا را میندازین. گلزار تو داری منو ضعیف میکنی. بابا یادم اومد تو یخچال آب هست، بریم با اون درست کنیم. بیاین. سلام علیکم. علیکم السلام. میخوام این گوشی رو بفروشم. من میتونم ازتون 3000 تا بخرمش. 3000 تا؟ بله. من همین 6 ماه پیش خریدمشون، هم با قیمت 15000 تا. ببین جعبه و رسیدش هم آوردم برات. ولی 6 ماهی که استفادهش کردی، شیشه روشم شکسته، ارزشش فقط همین قدره. داداش ببین من مجبورم این کارو بکنم، باید برق خونم رو وصل بکنم. اگه باورتون نمیشه قبضشو. 4000 روپیه؟ این روزا یه جوری گرون شده انگار مال شرکته. باشه 4000 تا میخرم. عجب حرفایی میزنین. وقتی من گوشی رو ازتون خریدم خیلی بیشتر از این حرفا بهم فروختین. حالا که میخوام بهتون بفروشمش خیلی کمتر برمیداره. اصلا 4000 تا. ممنونم. کسی گرسنه است؟ هان؟ بابا میگه وقتی خوردنی از دست آدم بیفته حتما یکی گرسنه است. گلزار आस में अपनी सांस जुड़ी है, जख्म सारे गिन लिए हैं, अश्क नैनों से चुन लिए हैं. دیگه بابا،
همین آبی که آوردی کافیه. پسرم کجاش کافیه؟ لباسای من و تو همشون کثیفه. واسه اون آب نیازه، واسه دستشویی آب نیازه، واسه خواهرت آب نیازه. کی هر دفعه میره؟ واسه همین یه دفعه میارم. بابا، من دلم برای مامانم تنگ شده. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. سارا خانم، بله آقا. شما هنوز گزارش کارتو به من ایمیل نکردی؟ آقا راستش گزارش کارمو هنوز تموم نکردم. اگه اجازه بدی من همه روز وقت داشتی کاملش کنی، نتونستی یه گزارش ساده بنویسی؟ راستش آقا من تازه چند روزه که استخدام شدم، هنوز خیلی چیزا رو نفهمیدم. از خانم شمیمم کمک خواستم. باشه، گزارشتو کامل کن و بعد میتونی بری. اما آقا الان وقتی کاری تموم شد و همه رفتن، خب من اینجوری تنها اینجا. من امروز اونا رو میخوام و خیلی مهمه، فهمیدی؟ آقا من یه زنم. یعنی من اینو نمیدونم؟ بیرون نگهبان هست، لازم نیست که بترسین. متوجه شده؟ من الان باید اون ایمیل رو بفرستم. اگه مهم نبود ازتون نمیخواستم. لطفاً تمومش کنید. بلال تو داری چی کار میکنی؟ ببینم میخوای چی کار کنی؟ تو به هم قول داده بودی، قسم خورده بودی. میخوای نشونه ی عشقمونو بفروشی؟ یادت میاد بهت گفتم وقتی آدما گرسنه میمونن همه ی قانون و قواعد رو فراموش میکنن. اون وقتی که عشق کیلویی چنده. منم به خاطر این فقیری و بیپولیت ولت کرده بودم مگه نه؟ تا یه حدی میشه همه چی رو تحمل کرد بلال، ولی دیگه نمیشه. تو که خیلی ادعات میشد آقا. من خیلی تحمل میکنم، با شرایط بد مبارزه میکنم. همین تحملت هم اینقدر بود؟ شجاعتت چی؟ من خیلی تحمل کردم بلال، خیلی تحمل کردم. امروز تو داری نشونه ی عشقمونو میفروشی، فردا میخوای چیو بفروشی؟ تلویزیون، یخچال، تخت خواب، میز غذاخوری. شایدم یه روز بخوای بچه هامونو بفروشی. بابا بیدار شین. باز میخوام پسرم. نفهمیدم که خوابم برد. بابا شما گفتین برای من یه چیزی میارین که بخورم. مونا هم داره گریه میکنه. آره
باشه یه کاریش میکنم. من واسه مونا شیر میارم و برای تو هم یه چیزی درست میکن. بریم پسرم. گلزار حداقل خواهرتو ساکت کن. ولی آخه تا شیر نخوره که آروم نمیشه. پسرم خب دارم براش درست میکنم. پس غذای من چی؟ پسرم بذار براش شیر درست کنم، بعدش واسه تو هم غذا میارم. با داداش سریم حرف زدم. اون گفت یه چند روزی بهمون کمک میکنه عزیز. بابا عجله کنین، مونا از بس گریه کرد هلاک شد. باشه پسرم تموم شد. بگیرش. برو شیرشو بده. من تا اون موقع برات غذا میارم. ولی اگه شما نباشین من تنهایی میترسم. گلزار پسرم، امروز باید راجع به یه چیزی تصمیم بگیری. یا باید ترسو باشی یا باید گرسنگی رو تحمل کنی. به نظر من میتونی با ترست کنار بیایی، ولی با گرسنگی نه. باشه درسته، ولی زودتر برگردین پیشمون. من دیگه نمیتونم گرسنگی رو تحمل کنم. باشه پسرم، برو مواظب خواهرت باش. گلزار مگه شیر خواهرتو ندادی؟ چرا گریه میکنه؟ گلزار چرا جواب نمیدی گلزار؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. गुमसुम अंधेरों में मैं अनमोल सवेरा हूँ। पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ। कौन धरे अब कौन धरे अब कान है बात पुरानी, रुख पे लिखी با دیدن تو خدا رو شکر میکنم که بچه ندارم. تو داری منو مسخره میکنی عابد؟ نه بابا، واقعا دارم واسه این خدا رو شکر میکنم. ولی این ناشکریه. بچه اونقدر هم چیز بدی نیست. نه خیر، من نمیگم بچه داشتن چیز بدیه. بچه بعد طلاق چه با زن بمونه چه با مرد، مسئولیت سنگینی به همراه داره. اوایل منم همین فکر رو میکردم، ولی الان دیگه این فکر رو نمیکنم. با دیدن این حال روزت من واقعا خیلی ناراحت شدم. اگه من خونت نمی اومدم نباید به میگفتی که واقعا یه مشکلی داری؟ گوشیت که خاموش بود فهمیدم یه چیزی شده. داداش روزا که دنبال کار میگردم، شبام وقتی برمیگردم اصلا نمیفهمم که صبح میشه. نمیدونم تو چرا بچه ها رو پیش خودت نگه داشتی. بچه ها تو پیش مامانت بذار، یه خدمتکار پیدا کن، اینجوری کارم پیدا میکنی.
عابد، من بهت گفته بودم که با دعوا ازشون جدا شدم. فردا اگه بچه تو با دعوا از خونه بره و دیگه برنگرده چی؟ ها؟ این موضوع اونقدر هم راحت نیست. دعوای خیلی بزرگی بود. اون قسم خورد که دیگه هیچ وقت تو صورتم نگاه نکنم. تو کدوم دنیا زندگی میکنی مرد؟ غریزه مادری هیچ وقت اجازه نمیده از بچه‌ش عصبانی بمونه. داداش یه چیزی رو بهت بگم. وقتی من و سارا ازدواج کرده بودیم هر روز تو خونمون دعوا بود. تا جایی که مامانم 2-3 باری میخواست خودکشی کنه، منم همینطور. فکر میکردم اگر از خونه برم من برنده میشم. برای همین یه خونه جدا گرفتم. فکر کردم اونو شکست دادم، ولی فکر میکردم که اونو شکست دادم. داداش جزئیات انقدر مهم نیست، اما من میدونم که غریزه مادری واقعا یه چیز دیگه است. اصلا فکر نکن اگه با بچه‌اش بری خونه غرورت میشکنه. بگیر. نیازی نیست داداش، خودم یه کاریش میکنم. آره میدونم که دوست نداری از این ور اون ور قرض بگیری. بگیرش، تو بهش نیاز داری. دارم ات قرضش میدم، نگران نباش، یه روزی بهم پسش میدی. مطمئن باش، نگران نباش. خونتو عوض کن و به سر و وضعت برس و دنبال کار بگرد. من دیگه میرم. ممنونم، واقعا ممنونم. بابا، اینجا خونه مادر بزرگه؟ آره پسرم، بیا تو مونا رو بغل کن. پس چرا نمیریم داخل؟ الان میریم تو. فعلا تو اینو بگیر. اول من میرم تو، بعد صدات میکنم تو بیاد. باشه؟ بلال، دارم بهت هشدار میدم پسر. یک روز این زنم بهت بی‌وفایی میکنه. روزی که این زن ولت کرد اون وقت میفهمی که فرق بین زن و مادرت چیه. انبر حتی پشت سرتم نگاه نکردی. امروز چطور به یاد مامانت افتادی؟ نکنه راه و اشتباه اومدی ها؟ من به چشمام اعتماد ندارم. مردم سالی یه بار قبرستون میرفتن و به رفتگانشون سر میزدن، ولی تو اینجا زنده ها رو دفن کردی و رفتی. حالا چرا هیچی نمیگی ها؟ بهم بگو که چطور یاد این قبرستون افتادی؟ یالا بیا داخل. بدو. مامان، بچه هم با هم. آخه چرا صداشون نزدی؟ گلزار. بله بابا. گلزار پسرم بیا تو. چشم. سلام علیکم. سلام عزیزم. بیا ببینم عزیز دلم. پسرم چقدر بزرگ شدی. چطوری عزیز مامان؟ خوبم مامان بزرگ، شما چطوری؟ من شما رو که دیدم حالم خوب شد. این مناس نه؟ من اسم اینم از بقیه فهمیدم. مردم گفتن که بلال پدر شده و صاحب 2 بچه شده. بیا داخل. چرا اینجا وایسادین؟ زود باشین. بیاین عزیزم.
بیا پسرم. بابا شما هم بخورین. خواهش میکنم تمومش کن. با داداشت احوال پرسی کن دختر. مگه داداش این سال احوالمون رو پرسیده؟ ما رو ترک کرد رفت. ما رو دشمن خودش دونست. الان برگشته خونه یه دشمنش. لابد باز میخواد یه زخمی بزنه و بره. اینجوری نیستم بر. ما چه میدونیم چه جوریه؟ ما که هیچ وقت نفهمیدیم تو ذهنتو چی میگذره. باشه درسته. حالا که خودش پشیمون شده و برگشته، حرفای گذشته رو ول کن. راستی بگو ببینم زنت چرا نیومد؟ حرفای گذشته تموم نمیشن مامان. داداش بلال یه زخمی رو قلبمون گذاشته که به این سادگی ها خوب نمیشه مامان. توی این چند سال گذشته هیچ وقت از مامان یا خواهرش خبری گرفته؟ الان دوران تکنولوژی و اینترنته. مردم از دشمناشون هم خبر دارن. تو درست میگی دخترم، ولی با دوره کردن گذشته چیزی درست نمیشه. تو چرا حرف نمیزنی؟ زنت کجاست؟ اون آها فهمیدم. تو حتما التماسش کردی و به پاش افتادی، ولی نتونستی حریف اون لجباز بشی. همینطوره نه؟ حالا چرا اومدی که با همون آشتی کنی ها؟ نه مامان بزرگ، مامان از بابا طلاق گرفته. چی؟ طلاق؟ بیا برات سیب زمینی با گوشت درست کردم. بفرما. شاهزاده یه جوری برگشت خونه، من فکر کردم به خاطر ما اومده. ای بابا، نه زنش مونده نه کارش مونده. اون چیزایی که ما رو به خاطرش ول کرد همش از دستش رفته. دخترمون اصلا زنی نبود که شرایط سخت رو بتونه تحمل کنه. در ضمن دلیل طلاقو بگو که چی بود؟ داستانش طولانیه. چی رو بهتون بگم؟ تو یه کلمه بهم بگو، من همه چی رو میفهمم. عشق به ناشکری تغییر کرده بود. مامان، به نظر من که این کار اون خواهر مطلقش ملیح هست. نه خیر، این کار اون مامان زرنگشه. نه خیر مامان، خواهرش از همون اول چشم نداشت داداش بلالو خوشحال ببینه. یادتون نیست روز عقد چه نمایشی برپا کرده بود؟ آدمای دیگه هم هستن که نمیتونن خوشحالی منو ببینن. اسم کدومشونو بگم؟ مستقیم اسم ما رو ببر، چرا غیر مستقیم حرف میزنی؟ این زخمی که الان خوردی اصلا تقصیر ما نیست. تو که سالها بود ارتباطی تو با ما قطع کرده بودی. مامان بی خیال بشین، داداش بهش بر میخوره. آره واقعیت که همیشه تلخه، ولی من نمیتونم طاقت بیارم. در اصل تقصیر از خودته. اگه از روز اول اونو تحت سلطه میگرفتیش هیچ وقت این روزو نمیدیدی و مامانش هم جرئت نمیکرد تو زندگی دخالت کنه. آخه مامان، داداش که خودش همیشه برده گوش به فرمانش بود، چطور میتونه سارا رو تحت تسلطش بگیره؟ من این بی‌لیاقتو همیشه نصیحت میکردم که یه جوری نگاش کن که از ترس به خودش بلرزه. نه خیر، یادته بدون اجازه ما خونه مامانش رفته بود، ولی وقتی برگشت آقا داشت اشکای اونو پاک میکرد. همون روز باید یه سیلی بهش میزدی که همه عمر خودسر بودنشو فراموش کنه. چرا راه حل همه کارهای شما کتک مامان؟ واسه اینکه این راه حل درسته. خدا بیامرزه بابا تو. مثل اون هیچ وقت پیدا نمیشه. اولین بار که اشتباه کردم بابات یه کتکی منو زد که برای همه عمر بستم بود. به همون کتک همه چی رو فهمیدم. تا وقتی بابات زنده بود من هیچ وقت بهش اجازه اینو ندادم که دست روم بلند کنه و دیگه هرگز اشتباه نکردم. ای بابا، بلال از پس یه سیلی ساده هم بر نمی اومد. اون وقت میخواستین کتکش بزنه. بس کنیم. من اینجا نیومدم که کنایه‌های شما رو بشنوم. اگه با مشکلی دارین دست بچه‌هامو میگیرم و از اینجا میرم. ساکت باش. 100 تا طعنه همسرتو تونستی تحمل کنی. حالا 4 تا گله مامان خواهرتو نمیتونی تحمل کنی؟ برو عنبر بچه رو صدا بزن بیاد غذا بخوره. چشم مامان. بگیر غذا بکش، من اینو برای تو درست کردم. بخور دیگه.
ای بابا، همه ی وسایل افروسو من باید جمع جور کنم از دست این دختر. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چی شده پسرم؟ خوابت نمیاد؟ چجوری خوابت بیاد؟ اون هیله‌گر که خواب تو ازت دزدیده؟ الان اومدی اینجا تا این حرفا رو بهم بزنی؟ نه خیر، من اومدم بپرسم چرا مسئولیت مادری رو به گردن گرفتی؟ بچه ها رو تو غذا میدی، 24 ساعته اونا رو اینور اونور میبری یا خودت میخوابونیشون؟ پسر اینا رو به زنت بسپار، مرد نمیتونه مراقب بچه باشه. نگه داشتن بچه ها تصمیم خودم بود. خب دیوونه ای دیگه. اگه اینقدر به فکر بچه هات بودی، خب هر ماه خرج بچه ها رو واسه سارا خانم میفرستادی. چرا همه عمر میخوای اونا رو وبال گردنت کنی؟ مامان یعنی منم برای شما وبال گردن بودم؟ من و خودتو با بقیه مقایسه نکن. اکثر مردا بچه ها رو پیش مادرشون میذارن. حماقت تو ببین که یه بچه شیرخوار رو به گردن گرفتی. آزادی رو میفهمی؟ در اصل به تو که نه، بلکه نصیب اون شده. این دختره اینقدر زرنگه که میدونست با وجود بچه ها کسی باهاش ازدواج نمیکنه. مامان من خیلی خستم، میخوام برم بخوابم. با اجازت. با شنیدن حرفای من فوری خوابت میاد. مامان اینجا چه خبره؟ بابا، مامان بزرگ میخواد ما رو ببره بیرون. پسر اون کاری که تو نتونستی انجام بدی من انجام میدم. مامان لطفاً 2 دقیقه بیاین اون طرف، باهاتون کار دارم. میخوام حرف بزنم. هر حرفی میخوای بزنی جلوی این بچه بزن تا اینم ماجرا رو بدونه. مامان فقط 2 دقیقه. بابا، من چی رو باید بفهمم؟ شماها چی میگین؟ پسرم بعداً میفهمی، من برات همه چی رو تعریف میکنم. شما 2 دقیقه با من بیاین. مامان من که برای شما گفتم چی شده. همینطور که تو به فکر بچه‌هات هستی، همینطور منم به فکر تو هم. میرم این بچه رو بغل اون زن میندازم، اون وقت میفهمی. مامان شما چطوری میتونی بدون اجازه من بچه‌هامو ببری؟ درست همونطور که تو بدون پرسیدن از من عاشق شدی، ازدواج کردی، بچه به دنیا آوردی، خونه رو ول کردی، الانم دوباره برگشتی. من اون موقع دست و پاتو بستم و زندانیت کردم که کاری نکنی. آره مامان من یه زندانی نیستم. شما لطفاً تو این موضوع دخالتی نکنین. تو پدری و بچه ها برات میمونن، ولی مراقبت از بچه ها، غذا دادنشون، تمیز کردنشون، اینا همش کار اون زنه، نه کار تو. تو مثل مردا برو بچه ها تو ببین، خرجشونو بده و برگرد. ماما من نمیخوام مثل اون مردا باشم. تو رگای تو چرا خونه بابا جریان نداره؟ بابام زنده نیست و دوران اون یه چیز دیگه ای بود و الان دوران منه. من میخوام طبق انتخاب خودم پیش برم. نمیدونم چرا وایستادم به مزخرفات تو گوش میدم. میرم بچه ها رو تحویل بدم، بعدش هر کاری دلت خواست انجام بده. مامان لطفاً به حرفم گوش کن. من از اینجا میرم. از دیشب تا حالا خیلی فکر کردم. اومدن من به اینجا خیلی اشتباه بود. واقعا کار مزخرفی بود. باشه وایسا، حرفمو با دقت گوش کن.
اگه تصمیم گرفتی خودتو بدبخت کنی پس راحت باش. من چی کار میتونم بکنم؟ برو واسه خودت کار پیدا کن. با حقوق بابای مردت خرج من و عنبرم در نمیاد. عجب آدمیه. بله بفرمایید. میخواستم داداش بلالو ببینم. اسم اونو جلو من نگیرین. خیلی اجاره نشین پر روی بود. به زور تونستم بندازمش بیرون. من تنها پسر بابام هستم. اونو از خونه انداختم بیرون و خودم رو راحت کردم. الانم میدونم چطور 3 ماه اجاره رو بگیرم. حالیت شد؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. لطفاً میدونین آبجی؟ وقتی اینطور زوجا جدا میشن یه اشتباه برای جامعه میشن. بعدش نسل جدید از اسم عشقم میترسن، چون همیشه جلوی چشممون نتیجه عشق شما دوتا ظاهر میشه. آبجی هنوزم میتونین برگردین و این مثال اشتباه درست کنین. داداش بلال الان برگشته پیش اون آدمایی که به خاطر شما اونا رو ول کرده بود. آبجی بلال آدم قویه، ولی قدرت اون شما بودین. قدرت یک مرد خونوادشه، همسرشه. تو چرا هر بار میای و داغ دلم رو تازه میکنید؟ طرف کی هستی؟ بگو. من هیچ کاری نکردم، این وسط من گناهکار نیستم. فهمیدی؟ रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.